سلام دوستان، توی این نمابا میخوایم به نصب و بررسی توزیع بلو استار لینکس بپردازیم. این توزیع شروع توسعه‌اش از کشور آلمان بوده، بر پایه آرچه، فقط به همراه میزکار KDE پلاسما میتونیم نصبش بکنیم و فقط هم از معماری x8664 پشتیبانی میکنه. این توزیع عملاً ویژگی خاص متمایز کننده‌ای نداره و همون توزیع آرچه به همراه میزکار KDE که حالا میاد بسته های نرم افزاری بروزی رو هم به ما ارائه میده و همچنین یه طیف کاملی از نرم افزارهای میزکار و چند رسانه‌ای. در کل توزیع خاصی نیست ولی به شدت محبوبه مثل این که و این توزیع حتی تارنمای خودش رو هم نداره و واسه بارگیریش هم باید به تارنمای سورس فورج مراجعه بکنید و از اینجا بارگیریش بکنید که خب خیلی هم اذیتمون میکنه این تارنمای سورس فورج. مستنداتش هم دوباره توی همین سورس فورجه که خب ما باز میکنیم نشانیش رو هیچی برای ما نمیاره. اینکه چرا اینقدر این توزیع محبوبه رو من خیلی نمیتونم درک بکنم. البته امتیاز خیلی پایینی گرفته، از 10 امتیاز 52 دهمو گرفته که خب امتیاز واقعا پایینیه میشه گفت. حالا به هر حال بیایید بدون اتلاف وقت بریم سراغ نصب و بررسی این توزیع، ببینیم که در عمل چطور قراره که این توزیع کار بکنه. خب اینجا پرونده ایزوشو انتخاب میکنیم. این توزیع بر پایه آرچه. من اینجا اگر بتونم آرچ رو انتخاب بکنم که خب مثل این که نمیتونم و واسه همین Other Linux Kernel رو میذارم که انتخاب شده بمونه و اینجا اسمش رو مینویسم که بلو اسکای لینکس اگه اشتباه نکنم. اینجا میتونم نگاه بکنم، نه بلو استاره به این شکل و حالا اینجا هم 20 گیگ بهش فضا اختصاص میدم و اینجا هم یک مقدار رم بیشتر و تعداد پردازنده‌های بیشتری رو هم بهش اختصاص میدم. حالا اینجا ماشین مجازی ما ساخته میشه. من این ماشین مجازی رو روشن و همچنین تمام صفحه‌اش هم میکنم. خب الان ما همین گزینه اول رو اینجا انتخاب میکنیم. حالا خیلی جالبه که اینجا نوشته به آرچ لینوکس خوش آمدید، در صورتی که حداقل اسم آرچ رو باید اونجا ویرایش میکردن و میذاشتن بلو استار لینوکس. محیطش رو خیلی من نمیپسندم و به نظرم خیلی جالب نیست، ولی شاید بعضیا خوششون بیاد، همچین بدم نیست. به هر حال حالا من اینجا اگر بتونم رزولوشن رو به 1920 در 1080 تغییر بدم تا بتونیم یه تجربه تمام صفحه داشته باشیم خیلی خوب میشه. خب اینجا من میام 1920 در 1080 رو به این شکل انتخاب میکنم و حالا اینم اگر بتونیم 120 درصدش بکنیم فکر کنم تجربه بهتری رو بتونیم داشته باشیم. خب مثل این که میتونیم حالا اپلای میکنیم ببینیم که چی میشه. خب این الان میزکار KDE منتهای میزکار رو سفارشی سازی کردن و ما این محیطی که الان دارید میبینید و توی توزیع بلو استار لینوکس داریم که حالا این بالا من نمیدونم این دقیقا چیه. خب هسته های مختلف پردازشگر اونه که هر کدوم چقدر داره استفاده میشه. به هر حال این کارو کردن که یه خورده این بالا جالب به نظر برسه و اینجا هم مثلا ماشین حسابش رو میتونیم باز بکنیم که خیلی کوچیک همینجا باز میشه. ما میتونیم اون محاسبه‌ای که مد نظرمون هست رو انجام بدیم و بعدش هم دیگه ببندیمش به صورت یک پنجره جدا. از اینجا ما ماشین حسابش رو نمیتونیم باز بکنیم. به نظرم اونقدر هم بد نیست محیطش و واسه خیلی هم میتونه جالب باشه فکر میکنم، ولی خب یه مقدار سنگینه. اینم خب نقطه ضعفیه که میشه براش در نظر گرفت و اینکه من هیچ نصب کننده‌ای نمیبینم که باز شده باشه، چون الان ما این توزیع رو نصب نکردیم که تو حالت لایوه و ما باید بتونیم که نصبش بکنیم و معمولا توی توزیع های مختلف همون اول که محیط میزکار برای ما میاد بالا نصب کنندم باز میشه تا ما
عملیات نصب رو انجام بدیم، ولی اینجا خب نصب کننده من نمیبینم که باز شده باشه و حالا این پایین ببینیم آیا نصب کننده داره که ما اجراش بکنیم یا کلا قرار همین باشه فقط، چون باید نصب کننده داشته باشه. اگر نصب کننده نداشته باشه که اصلا به درد نمیخوره. اگه این بالا روی این بزنیم شاید از اینجا بتونیم پیداش بکنیم. اینجا الان برنامه‌های مختلف این توزیع رو میتونیم ببینیم. خب من اینجا جستجو میکنم اینستالر ببینیم که چیزی میتونیم پیدا بکنیم یا نه. خب من اصلا اینست رو که جستجو کردم هیچ نتیجه‌ای میگه که پیدا نمیشه. اینا الان اومده بودا، من الان میگم خیلی کند شده دیگه. اینها اینجاست. بعد از توی برنامه‌ها بیایم بلو استار لینوکس اینستالر رو خودمون پیدا بکنیم. خودش دیگه به صورت پیش‌فرض نمادکش توی صفحه اصلی ما نیست. خب بالاخره نصب کنندش برامون باز شد. اینجا حالت نصب کنندش رو میتونیم انتخاب بکنیم که من مثلا میذارمش روی دسکتاپ ببینیم که چه فرقی حالا میخواد بکنه و اینجا نکست رو میزنیم. حالا اینجا کشورمون رو انتخاب میکنیم و نکست رو میزنیم، دوباره اینجا نکست رو میزنیم و اینجا ایریز دیسک رو انتخاب میکنیم. سواب هم نمیخوایم و نکست رو میزنیم. حالا اینجا یه نام باید وارد بکنیم که من یوزر رو وارد میکنم و گذرواژه‌ای هم نیاز نیست که وارد بکنیم و در نهایت اینجا نکست رو میزنیم. حالا اینجا خلاصه ای از کارهایی که واسه نصب قرار انجام بشه رو میتونیم بازبینی بکنیم و در نهایت اینجا اینستال رو بزنیم و اینستال ناو رو بزنیم تا نصبمون شروع بشه. طبق معمول ما با زدن روی این گزینه میتونیم جزئیات بیشتری از مراحل نصب رو ببینیم. خب از اونجایی که نصبمون خیلی داره کند پیش میره، من دوست دارم اگر ممکن باشه اتصالمون به تارکده رو قطع بکنم. قبل از اینکه نصبمون رو شروع بکنیم من فکر میکنم که خودش این پیشنهاد رو به ما داده بود و حالا امیدوارم که نصب سریعتر پیش بره و به مشکلی هم بر نخوریم. خب دوستان مثل اینکه نصب این توزیع خیلی قراره طول بکشه، واسه همین تا این داره نصب میشه ما به ادامه بررسیمون از این توزیع میپردازیم. خب همونطور که دیدیم برای دسترسی به فهرست تمام برنامه هامون کافیه که روی این نمادک KDE بزنیم و اینجا همه برنامه هامون رو به صورت دسته‌بندی شده میتونیم ببینیم و بین برنامه هامون جستجو هم میتونیم انجام بدیم. اینجا هم حالا من نمیدونم این چیه، یه خورده نمادکاش نامفهومه. مثلا این نمادک فایرفاکسه که خب اصلا شباهت زیادی به نمادک اصلی فایرفاکس نداره و اینم تنظیماتشه. اینم احتمالاً کاوشگر پروندهش بود. به هر حال ما تنظیماتش رو هم میتونیم باز بکنیم. توزیع در اصل اومده یه توزیع دیگه یعنی آرچ رو برداشته و یه میز کار دیگه یعنی KDE پلاسما رو یه مقدار سفارشی سازی کرده که همین سفارشی سازی رو هم به نظر من خیلی خوب انجام نداده و گذاشتتش روی توزیع آرچ. یعنی عملاً تنها کاری که توسعه دهنده های این توزیع انجام دادن سفارشی سازی محیط میز کار KDE بوده که خب کار خیلی خاص و ارزشمندی نیست به نظر من و حالا در کل این توزیع به نظر من توزیع بدی نیست، ولی حداقل واسه من جذابیت نداره و من شخصا پیشنهادش نمی کنم چون با محیط سفارشی سازی شدهش اصلا حال نمی کنم خیلی و به نظرم جالب نیست. به هر حال اینجا خیلی هم این توزیع کنده و حالا نصب کنندش داره پیش میره، هنوز تازه 10% از فرآیند نصبش انجام شده. در نهایت اینم از این توزیع. خوشحال میشم شما هم نظر خودتون رو توی بخش نظرات با ما به اشتراک بذارید و اگه نماوا رو دوست داشتین خواهشمندم که بپسندیدش و توی کانال هم میتونید مشترک بشید تا نماواهای بعدی من رو از دست ندید. بسیار بسیار سپاسگزارم که توی این نماوا هم همراه من بودید. تا نماواهای بعدی خدا یار و نگهدارتون.